و اگر هم بخوایم به حالت دمو ترید کنین در تریدینگ ویو، با از طریق تریدینگ پنل گزینه پیپر تریدینگ رو انتخاب کنید و تایید کنید بازی رو که بتونید این منوی بالا سمت چپ برای شما فعال شه، که ما با کلیک کردن روی پیپر تریدینگ بر روی پیپر تریدینگ روی گزینه کانکت کلیک میکنیم که صفحه برای شما باز میشه. سمت راست تصویر یه پنل برای شما ایجاد میشه که آقا میخوای بخری، بفروشی، مارکت، لیمیت، استاپ، اینا دیگه موضوعاتی که قاعدتا باید بلد باشین. حالا اگر نیاز به راهنمایی داشتین کامنت کنین بهتون توضیح میدم. و خیلی راحت از طریق این منو میتونید میگه آقا من اینجا میخرم، تارگت هم اینجا، استاپ هم اینجا، و با کلیک کردن روی گزینه بای به صورت لیمیت برای ما فعال میشه، یا مجدد از طریق این گزینه بای و سل سمت چپ تصویر وارد پنل سمت راست میشیم و خیلی راحت میتونیم انجامش بدیم. حالا